اگه شما هم جز اون دسته از افرادی هستی که میخوای تازه شروع بکنی به کار آهنگسازی، تنظیم، میکس و مستر، کارهایی که مربوط به این بخش میشه، استودیو، حالا رکورد، ضبط، این ویدیو خیلی میتونه بهتون کمک بکنه، چون میخوام از اول به شما بگم که چه مراحلی رو طی بکنید، به ترتیب چی کار بکنید که راه بیفتید تو این زمینه. یعنی یه جورایی میخوام بهتون بگم که از کجا شروع بکنید برای شمایی که هیچ چی سررشته ندارید تو این زمینه، هیچ چی نمیدونید و فقط حالا رفتید یک نرم افزار آهنگسازی نصب کردید یا مثلا چند تا ویدیو دیدید و کلا هیچ آشناییتی با هیچ کدوم از موارد ندارید، چه سیستمی داشته باشید، چه تجهیزاتی باید داشته باشید، اصلا اول چی رو بگیرید، چی رو نگیرید، اول آموزش ببینید، اول استاد بگیرید، اول چی کار بکنید. اینو میخوام امروز خیلی مرتب براتون به ترتیب بگم که چی کار بکنید تا شما رو از این سردرگمی در بیارم. خب اولین چیز که احتمالا خودتونم بدونید، باید یک سیستم داشته باشید. منظورم از سیستم کامپیوتر یا لپتاپ، ترجیحاً کامپیوتر. حالا ممکنه بگید مشخصاتش چی باشه. خیلی جاها میگن که رم 4 اوکیه. رم 4 اوکیه، ولی برای کسی که از قبل یک کامپیوتر داره، یعنی شما یک کامپیوتری داری که رمش 4 میتونی با اون شروع بکنی. ولی اگه میخوای بخری تازه رم 4 که بی خیال، رم 8 هم حتی بی خیال، برو تو 16 دیگه. یعنی این که شما بری رم 8 بگیری یا 16 تفاوتش انقدر کمه که بهتره که شما همون 16 رو بگیری که حداقل بتونی برای خودت کار رو راه بندازی. حالا برای راهنمای خرید سیستم من تا حالا 3 تا ویدیو گذاشتم توی بازارهای قیمتی مختلف. پیشنهادم به شما همون اولیه، یعنی ارزون ترین سیستمه اگر میخواید تازه شروع بکنید. دیگه رمش 16 باشه، حالا دیگه 8 دیگه کمتر نشه، ولی 16 باشه. سی پی یوش مثلا کورای تیری باشه، کورای تیری نسل جدید. یه سیستم کار راه اندازی برای خودتون جور بکنید. بعدش لازمه که روی اون سیستمی که آماده کردید یک نرم افزار آهنگسازی نصب بکنید. حالا نرم افزار آهنگسازی رایج تریناش کیوبیس و FL استودیو تو ایران، البته حالا استودیو وان و لایو و اینا هم هستن، یا حتی پروتولز. اینکه کدوم رو نصب بکنید یه چیز سلیقه‌ای. پیشنهاد من به شما FL استودیو. چرا؟ چون برای FL استودیو آموزش بیشتر هست و شما راحت‌تر میتونید آموزش ببینید و اصلا همه چی رو بذاریم کنار. خود من داخل همین چنل کل FL استودیو رو کامل، اصلا یه پلیلیست دارم به اسم FL استودیو، رایگان میتونید کل FL استودیو رو آموزش ببینید. اینطوری هم نیستش که بگیم مثلا کیوبیس امکاناتش کمتر از FL استودیو یا FL استودیو امکاناتش کمتر از کیوبیس. مهم اینه که شما به اون نرم افزار مسلط باشید. یعنی اگر به کیوبیس مسلطید پس برای شما کیوبیس خوبه، اگر به FL استودیو مسلطی پس برای شما FL استودیو خوبه. اگر به هیچ کدوم مسلط نیستید، من چون آموزش FL استودیو رو کامل دارم و آموزشش بیشتر هست نسبت به بقیه نرم افزارها، البته الان مثلا کیوبیس و اینا هم آموزش بگردید براشون دیگه پیدا میشه الان، ولی پیشنهادم به شما FL استودیو. باز هم میتونید برای این مورد تحقیق بیشتری بکنید، چون هر کدوم از اینا طراحی و محیط کاربریش بری تش رو در بیاری برمیگرده به یه چیزی. مثلا لایو بیشتر برای کسایی که دیجی هستن بهتره. FL استودیو برای کسایی که الکترونیک کارن، نمیدونم اینها، میتونه گزینه بهتری باشه. ولی من خودم تو همین FL استودیو پاپ هم میزنم، راک هم میزنم، نمیدونم میکس و مسترم کامل انجام میدم. من چون به FL استودیو مسلطم، برای من FL استودیو توی همه چی بهتره. حالا مثلا توی FL استودیو میکسرش به این شکله و شما باید بیاین این صداهاتون یا VST هاتون رو روت بکنین به یه اینزرت میکسر. ممکنه توی یک نرم افزار آهنگسازی دیگه میکسرش اتومات وصل باشه، یعنی شما روی همون ترکی که VST رو اد میکنید میکسر همون بغل باشه. مثلا تفاوت‌های اینطوری دارن، نیاز مثلا به روت نداشته باشه. یا ممکنه نه دیگه، مثلا یک DAW مثل DAW، منظور همین نرم افزارهای آهنگسازی، یک DAW مثل لایو پلاگیناش همونجا دم دسته براتون. خب مثلا شما یک لیمیتر باز میکنی، همونجا بازه، یک سر بسته نمیشه، اینجا به صورت گزینه‌ای هست، شما باید روش بزنی باز بشه. محیط کاربریشون یکم فرق میکنه متناسب با اون کارکردی که دارن، ولی اینطوری نیستش که این مثلا کیفیتش بیشتر باشه یا کوالیتیش بیشتر باشه. نه، این چیزاشون اینا همه 0 و 1 نرم افزاره، هیچ فرقی با هم نمیکنه. بعد از اینکه شما یه DAW برای خودت انتخاب کردی، لازمه که یه کمی کار کردن با اون نرم افزار رو یاد بگیری، یعنی بفهمی چی به چیه. نمیگم حرفه‌ای بشی، چون اصلا امکانش نیست که شما تو این مرحله حرفه‌ای بشی. فقط یاد بگیری که آقا مثلا این میکسره، این پلیلیسته، حالا این پلیلیسته مثلا تو پلیلیست چه اتفاقی میفته، توی میکسر چه اتفاقی میفته.
توی مثلا چنل رک چه اتفاقی میفته، اوکی پلاگین چیه، VST چیه، چطوری من به این نرم افزار پلاگین و VST اد بکنم. همه اینایی که دارم میگم و من FL استودیوشو کامل گذاشتم، یعنی میتونید کامل یاد بگیرید. یه کلیتی از نرم افزار بدونید، نمیخواد جز به جز یعنی بیای همه این گزینه‌ها رو در بیاری این چیکار میکنه این چیکار میکنه، نه فقط بدونی مثلا این میکسر، توی میکسر ما مثلا پلاگین های مربوط به میکس و مستر رو اد میکنیم به اون صدا بر روت بشه، از اینجا بعد شماره بدیم. همین، یعنی به صورت خیلی مبتدی، یعنی از 100% همون 10%ش که بتونید فقط کار رو شروع بکنید و سعی کنید یاد بگیرید همون اول. خب قبل از اینکه بریم سراغ بقیه مراحل ازتون میخوام که اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید یه لایک بزنید، یه کامنت انگلیسی هم برام بذارید و ساب چنل رو هم چک بکنید که نریخته باشه، یا اگر ساب نکردید ساب بکنید و اون زنگوله هم بزنید که ویدیو گذاشتم بهتون اطلاع بده. بریم مورد بعدی. بعد از این که یک کمی با نرم افزار یاد گرفتید کار بکنید، باید یه سری اطلاعات پایه‌ای تو این زمینه داشته باشید که اصلا آقا میکس و مستر یعنی چی، تنظیم یعنی چی، آهنگسازی یعنی چی. اینها رو خیلی‌ها نمیدونن. مثلا آهنگسازی رو همه فکر میکنن همین که DAW میریزی و توش مثلا میای اینجا برای خودت کیک میچینی، هت میذاری، نمیدونم یه کیک و کلپ میذاری، مثلا این، پس من الان دارم آهنگسازی میکنم. نه، اصلا این الان آهنگسازی نیست. آهنگسازی اصلا نیازی به سیستم نداره. شما میتونید با یه قلم و کاغذ نوت نویسی کنید، یک ملودی آهنگی رو بسازی. اینا رو بعد بدونید چیه، یا میکس و مستر چیه، تنظیم چیه، ورس چیه تو موزیک، کورس چیه، دراپ چیه، این اصطلاحاتی که رایج هست. میکس و مستر، میکس تو کدوم مرحله انجام میشه، مستر تو کدوم مرحله انجام میشه. این چیزا رو، یعنی همون چیزای مبتدی رو یاد بگیرید. در مورد اینم که مثلا اصطلاحات مبتدی، همین چیزای پایه‌ای آهنگسازی که باید بدونید، من قبلا یه ویدیو گذاشتم توی توضیحات میذارم، اگر دوست داشتید اون میتونه بهتون خیلی کمک بکنه. بعضیاتون ممکنه بخواید تجهیزات بخرید. من پیشنهاد نمیکنم تجهیزات بخرید اولش، حتی اگر پول دارید، حتی اگر تصمیم دارید که یه استودیو حرفه‌ای راه بندازید. روند همون استودیو حرفه‌ای راه انداختنتون هم اینطوری نباشه که من اول استودیو رو راه بندازم و بعد شروع بکنم به آموزش دیدن و کار کردن. نه، به نظرم پولو سیو نگه دارید، برید یک کم همین کارهایی که گفتم رو انجام بدید. خیلی ازتون وقت نمیگیره. یک ماهی شروع بکنید با یک اسپیکر معمولی کارتون رو یه جوری ببرید جلو. اگر تجهیزات هم میخواید بگیرید، برای اولش مثلا اسپیکر 5 اینچ بیشتر لازم ندارید اصلا، چون شما میخواید تنظیم بکنید، میکس و مستر نمیخواید انجام بدید. برای میکس و مستر که حالا اسپیکرهای مانیتورینگ خیلی حرفه‌ای‌تر لازمه، شما میکس و مستر آخرین مرحله‌ای هستش که میخوای یاد بگیری. یعنی شما آهنگسازی، ملودی سازی، نمیدونم تنظیم، اینا همه رو یاد میگیری. میکس و مستر خیلی فنی و تخصصی میشه مرحله آخر کار شما. پس لازم نیست همین اول بری یه اسپیکر مثلا 8 اینچ بخری، کلی هزینه بکنی، یا یک کارت صدای خیلی خفن بگیری. یه کارت صدای معمولی در حدی که فقط اون اسپیکرها رو ران بکنه و یک میکروفون هم مثلا ورودی داشته باشه. یک مدلی که خیلی رایجه و منم میتونم بهتون پیشنهاد بدم، این مدل UR12 مال اشتینبرگ، الان حدود 6 تا 7 تومن قیمتشه و کار شما رو قشنگ در میاره. یک دونه ورودی میکروفون داره و اسپیکراتون رو میتونید با این کاملا ران بکنید. حالا من در مورد تجهیزات استودیویی سعی میکنم جلوتر ویدیوهایی بذارم که اسپیکر مانیتورینگ تو هر بازه قیمتی، میدی کنترلر، کارت صدا، هدفون، میکروفون، همه اینها رو براتون جدا جدا بذارم. ولی پس تجهیزات اگر هم میخواید بگیرید، برای اولش لازم نیستش تجهیزات خیلی حرفه‌ای بگیرید. یه اسپیکر 5 اینچ کار شما رو در میاره تا شما راه بیفتید و مثلا حرفه‌ای بشید، بخواید برید دیگه کارتون خیلی حرفه‌ای بشه، اون وقت میتونید عوضش بکنید. خیلی سریع نیست این فرآیند، یعنی فکر نکنید الان اسپیکر رو میگیرید 6 ماه بعد لازم میشه که نه. شما تا راه بیفتید، تنظیم رو یاد بگیرید، آهنگسازی، میکس و مستر، اینا همه رو یاد بگیرید، زمان میبره، واقعا اونقدر سریع نیستش. حالا این بخش تجهیزات رو بذاریم کنار. من پیش‌فرضم اینه که شما نمیخواید تجهیزات بخرید. بریم سراغ مرحله بعدی. بعد از اینکه شما حالا اصطلاحات پایه‌ای در مورد آهنگسازی و میکس و مستر و تنظیم و اینا رو یاد گرفتی، لازمه که تئوری موسیقی یکم یاد بگیری. تئوری موسیقی هم یاد گرفتنش لازم نیستش که خیلی کامل همه چی رو یاد بگیرید. من 3 تا ویدیو مختص همین مرحله و مختص همشمایی که تازه میخوای شروع بکنی توی نرم افزار، یعنی تئوری توی نرم افزار رو به شما یاد میدم، نه نوت نویسی و رو کاغذ و اینها که نوت‌های موسیقی رو بخوای بکشی اینا. همینطوری که توی FL استودیو لازمه شما کار بکنی
3 تا ویدیو ضبط کردم که خیلی خیلی کامله، با اینکه 3 تا فقط و هر کدومش هم حدوداً شاید بگم 20 دقیقه باشه. بذار من اینجا براتون بیارم. ببین من اینجا فهرست پخش دارم توی همین چنلی که دارید میبینید، نوشتم تئوری موسیقی. ببین بالاخره آموزش تئوری موسیقی به ساده ترین زبان ممکنی که یکم قدیمیه، فکر کنم مال چند سال 2 سال پیشه. آره حالا اینو شاید آپدیتش هم بکنم، ولی چیزایی که توش گفتم هیچ وقت قدیمی نمیشه. تئوری موسیقیه دیگه، یعنی 100 سال پیشم همین بوده، هنوزم همینه. خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. خیلی خیلی از پرطرفدارترین ویدیوهای چنلمه. اینجا اگر بیایید بگردید میبینید نوشته قسمت 1 2 3. همین 3 قسمت رو ببینید کاملا شما رو راه میندازه. حالا بعداً میتونید خودتون برید کتاب بخرید، حالا خیلی حرفه‌ای‌تر تئوری موسیقی رو پیگیر بشید، ولی برای اولش حتی متوسط، حتی کسایی هم که حرفه‌ای هستن این ویدیوها رو میبینن کامل کارو براشون در میاره. بعد از این که شما تئوری موسیقی رو هم یکم یاد گرفتی، کاری که بعد انجام بدی اینه که دیگه شروع بکنی به ساخت موزیک برای خودت. تو این مرحله نکاتی که وجود داره اینه که باید حتما به همراه آموزش و تمرین باشه. یعنی اینکه شما الکی بیای اینجا فقط، حالا اینم خوبه، برای اولش خوبه که شما همینطوری الکی هم تو همین نرم افزار بگردی، کم کم نرم افزار رو یاد میگیری، بیت ساختن رو یاد میگیری و اینها، ولی سعی کن همیشه حتما آموزش ببینی. بهترین جا هم یوتیوبه، نه فقط چنل من، خیلی خیلی چنل‌های فارسی دیگه هم هست و حالا شما اگه از فارسی بیای بیرون خیلی خیلی چنل‌های انگلیسی زبان هست. ما کارمون حالا لازم نیست شما حتما زبان متوجه بشی، هم ببینی داره طرف چی کار میکنه، کلی میتونه بهت کمک بکنه. یوتیوب اصلا دست کم نگیرید، حتما آموزش ببینید، سعی کنید بیاید توی نرم افزار اون آموزش‌ها رو پیاده سازی بکنید، تمرین کنید، موزیک گوش کنید، سعی کنید مثل اون موزیکی که گوش کردید بسازید، هی همینطوری تکرار بشه. آموزش تمرین، آموزش تمرین، آموزش تمرین، اینو هی باید تکرار بکنید تا راه بیفتید. دیگه اینجا به این مرحله که میرسید راه افتادید، دیگه کار دیگه ای نیستش که من به شما بگم انجام بدید. هیچ وقت هم تموم نمیشه. من خودم الان توی همون فرایندم، دارم هنوز آموزش میبینم، هنوز دارم موزیک میسازم، در حینی که حالا شغل اصلیم هم هست، ولی خب باید این کارو بکنم، یعنی چاره ای نیست. یعنی شما باید همیشه آپدیت باشی. پس شما به این مرحله که میرسی دیگه افتادی روی غلطک، دیگه باید هی همینو تکرار. حالا ممکنه بگید که استاد بگیریم یا نگیریم، اینا با خودتونه. بله استاد بگیرید، خب قطعا دارید هزینه بیشتری میکنید، ممکنه خیلی فرایند کار شما رو تسریع بده، یعنی خیلی بهتر یاد بگیرید، اصولی‌تر یاد بگیرید. من خودم جزو اون دسته از افرادی نبودم که استاد گرفته باشم، هیچ وقت شرایطی که داشتم ایجاب نکرد که من استاد داشته باشم و هرچی که بوده خودم یاد گرفتم. حالا آموزش‌های رایگان تو یوتیوب رو دیدم، خودم توی نرم افزارا چرخیدم، هی آزمون و خطا کردم و شاید اگر استاد می‌داشتم زودتر میشد، ولی اینطوری نیستش که نشه. و اینم بگم اون زمانی که من این کارو می‌کردم اصلا آموزش نبود، آموزش فارسی اصلا نبود. یعنی مثلا یک چنل مثل چنل من بیژن نبود که بیاد به شما آموزش بده. شاید اگه می بود خیلی باز همون بخشی که خودم میخواستم برم جلو راحت‌تر و زمان کمتری می‌برد، ولی همون آموزش خارجی هم خیلی کمک کرد بهم. حالا دیگه اینکه دوره بخرید، استاد بگیرید، اینها بستگی به خودتون داره. تحقیق کنید، استاد خوب پیدا بکنید، دوره‌های خوب پیدا بکنید. من در حال حاضر هیچ دوره‌ای ندارم فعلا، احتمالاً یه دوره میکس و مستر آماده بکنم، چون تخصص اصلیم بیشترش میکس و مستره. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره اگه ویدیو رو دوست داشتید. امیدوارم که تونسته باشم به شما یه کمکی بکنم که تو این زمینه استارت کارو بزنید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.